قسمت آخر زخم‌کاری فصل 4 نشون داد که این سریال هنوزم میتواند با ضربه‌های احساسی و داستانی مخاطب رو شوکه کنه. از همان لحظات ابتدایی تنش در اوج بود و هر دیالوگ، هر نگاه و هر حرکت نشانه از یک پایان تلخ رو میداد. در این قسمت دیدیم که چطور هر شخصیت تاوان انتخابای خودش را پس داد. بعضیا قربانی شدند، بعضیا مجازات شدند و برخی هم در میان آتش انتقام و خیانت سوختند. اما آیا عدالت برقرار شد یا باز هم زخم‌کاری به ما نشان داد که در این دنیا عدالت همیشه آنطور که باید اجرا نمی شود؟ خیانت، انتقام و قدرت همچنان در مرکز داستان بودند. سریال نشان داد که هیچ کس کاملا سفید یا سیاه نیست و همه شخصیت‌ها خاکستری اند. اما در نهایت این قدرت است که حرف آخر را میزند، حتی اگر به بهای جان آدم‌ها تمام شود. پایان زخم‌کاری مثل همیشه راحت و ساده نبود. اگر انتظار یک نتیجه مشخص داشتی، احتمالاً ناامید شدی، چون سریال باز هم مخاطب را با یک زخم باز رها کرد. این نوع پایان بندی باعث می شود که داستان در ذهن بیننده ادامه پیدا کند و هر کس تفسیر خودش را از سرنوشت شخصیت‌ها داشته باشد. قسمت آخر زخم‌کاری ثابت کرد که این سریال در خلق درام‌های پیچیده و روابط انسانی بی‌رحم موفق عمل می‌کند. اما آیا این پایان بهترین پایان ممکن بود یا میشد سرنوشت شخصیت‌ها جور دیگری رقم بخورد؟ نظرت چیه؟ این پایان قانع کننده بود یا هنوز یه چیزی کم داشت؟ برام کامنت کن.